علی الله فی کل امور توکلی و بالخمس اصحاب الکساء توسلی. السلام علی المهدی و علی آبائه. السلام علیک یا صاحب العصر و الزمان. السلام علیک یا ابا صالح المهدی. السلام علیک یا فارس الحجاز. ادرکنی ادنی اغثنی ارشدنی یا مولای. عرض سلام و ادب و احترام دارم به خدمت حضار بزرگوار در جلسه. بسیار خوشحالم که توفیق شد مجدد در خدمت همه شما عزیزان باشیم. خدا رو شکر میکنم که این توفیق به ما داده شد که بتونیم مطالب و نظرات عزیزان رو بشنویم و بهره کافی و وافی رو ببریم و بتونیم به یک مسئله جامع و به یک مسئله بسیار شفاف برسیم. مجدد خیر مقدم عرض میکنم به عزیزانی که تازه شرفیاب شدن به محفل و مجلس ما. جلسه پایانی مناظره بحث مشروعیت هر گونه قیام قبل از ظهور امام زمان رو داریم. 3 جلسه گذشته در خصوص همین مسئله بحث و تبادل نظر شد که اساتید خودم حضرات آقایان تشریف آوردن و دوستان مخالفی هم بودن که حضور داشتن. حتما عزیزانی که از جلسه اول ما رو پیگیری میکنن در جریان 0 تا 100 ماجرا بودن. مطلع هستید بنده هم به عنوان مجری جلسه عنوانا حضور داشتم و سعی میکردیم حالا بحث تایم ها رو هماهنگ بکنیم و نذاریم اون تخطی از تایم صورت بگیره و حقاناسی تضییع نشه. اما خب بزرگواران امر فرمودن، ما هم اطاعت کردیم. دعوی بنده این نبود در این جلسه حضور پیدا بکنم به عنوان شخصی که موافق قیام و موافقت مشروعیت قیام قبل از ظهور امام زمان هست. بنده دعویم این بود که اساتید خودم اینجا شرفیاب بشن و حضور پیدا بکنن و ما استفاده بکنیم و زانوی تلمذ به خدمت این عزیزان بزنیم. اما خب دوستان هم فرمودن، ما هم به رسم ادب اطاعت کردیم، در خدمت همه شما هستیم. جلسه که امشب برگزار خواهد شد به این منوال هستش که 3 پارت 6 دقیقه‌ای به جناب مصلوب داده خواهد شد به صورت متناوب، یعنی که همون مناظره دو طرفه هستش اما در 18 دقیقه، نهایت امر در 24 دقیقه ما مناظره دو طرفه رو خواهیم داشت. جناب آقای مصلوب جنبندی خواهند کرد به جهت اینکه 3 جلسه هست در خدمت ایشون هستیم و مطالب و مواردشون رو میشنویم. حتما احساس بنده و دوستانم این بوده که ایشون این مدت زمان اختصاص پیدا بکنه و نظرات پایانی خودشون رو اعلام بکنن. پس از اون بنده یک سری جنبندی دارم به حسب رعایت شرط اعتدال. وقتی جناب آقای مصلوب میان اینجا 3 جلسه صحبت میکنن و تایم‌های بسیاری رو در اختیار دارن و حتی امشب هم ایشون مجال صحبت داده شد که بیان صحبت بکنن و ارائه مطلب بدن، بنده هم این حق رو برای خودم مقتنم میشمارم که مطالبی رو به صورت جنبندی خدمت شما عزیزان ارائه بدم. خواهش میکنم از همه شما عزیزان، اون دوستانی که از اول جلسات با ما بودن این جلسه رو هم با ما باشن، چون بسیار جلسه مفیدی داریم ان شاء الله و مطالب بسیار خوبی ارائه خواهد شد و ان شاء الله همگی از این مطالب استفاده بکنیم، از این مطالبی که از معصوم به ما رسیده. ان شاء الله این جلسه مورد لطف امام زمان علیه السلام قرار بگیره و ان شاء الله فعل و نقل ما مورد تایید حضرت باشه و هر گونه تکبر، عجب، هر گونه خود برتربینی و هر گونه صفت رذیله رو خطاب شخص خودم هست از بنده دور بکنه. پس از جنبندی بنده اگر مسئله بود، اگر سوالی بود، اگر نظری بود، دوستان بنده میفرستن، حالا تو برای من میفرستن، بنده هم میخونم. اگر نظری بود مایک دوستان، میکروفون دوستان باز میشه و بعد از اون به ارائه نظر خواهند پرداخت. مجدد خیر مقدم میگم به دوستانی که تشریف آوردن، حضرات عزیز خودم. یک صلوات بر محمد و آل محمد عنایت بفرمایید که استفاده بکنیم از فرمایش کاربر زورو. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف و العنعتهم الخبیث. بسم الله الرحمن الرحیم.
به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. اگه صدای من ایراد داره لطفا تذکر بدین که من ورود و خروج کنم بهتر بشه. ببینید در صدا جلسات اوکیه، قبل 10 و 16 دقیقه است، 9 و 16 دقیقه است. بفرمایید. در جلسات قبل اگه وایس مناظرات رو گوش کرده باشین، بنده دلایلی از احادیث شریفه، کلام علما و عقل و تاریخ ذکر کردم. دلایل قرآنی هم از قرآن هم آیاتی آوردم یا آوردن، بنده دلالتش رو بر تشکیل حکومت رد کردم. خب بعد یکی از حدیث هایی که دادم حدیث شریفی بودش درباره رد همه بیعت های قبل ظهور. ببینین لفظ کل در بعضی از حوادث آمده، یعنی کل حکومت ها، کل بیعت ها، کل قیام ها و کل انقلاب های قبل ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف همشون رد شدن به شدیدترین صورت ممکن و حرام اعلام شدن. قیام های قبل ظهور یا قبل خروج سفیانی لعنت الله علیه که 9 ماه قبل ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفه. از خروج سفیانی لعنت الله علیه تا ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که به اندازه 9 ماه یا یک وضع حمل یک زن هست، اونجا قیام حلاله. حضرت امام صادق علیه السلام به مفضل ابن عمر میفرماید کل بیعت قبل ظهور القائم عجل الله تعالی فرجه الشریف فبیعته کفر و نفاق و خدیعه لعن الله المبایع بها و المبایع له. هر بیعتی قبل از ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف انجام شود، آن بیعت کفر، نفاق و تزویر است. خداوند متعال لعنت کند بیعت کننده و بیعت شونده را. بهارالانوار شریف جلد 53 صفحه 8 دار و احیای تراث العربی بیروت لبنان، مقدمه تفسیر البرهان سید هاشم بهرانی صفحه 361. حدیث کل رایه که میگه همه حکومت ها یا رایت ها یا پرچم های قبل ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف طاغوت هستن، یعنی سرکش یا شیطان. خب که غیر از خداوند متعال رو میپرستن یا غیر از خداوند متعال پرستیده میشن. این حدیث کل رایه رو که همه علما تایید کردن. حدیثای متعددی دادم، یکی دوتا نبود، که مثلا به صدیر رحمت الله علیه میفرماید که در خانه بنشین، پلاسی از پلاس‌های خانه خودت باش تا ظهور امام، تا سفیانی خروج کنه. سفیانی لعنت الله علیه که خروج کرد به سمت ما بیا، یعنی کعبه، چون ظهور از کعبه انجام میشه. خب همه اینها، مثلا حدیثی که میگه تا آسمان و زمین هم ساکن باش تا سفیانی خروج کرد لعنت الله علیه تو بیا به سمت ما. خیلی هاشون از کافی شریفه. خب شما در مقابل آیا حدیثی دارین؟ یک یا دو حدیث دارن که مردی از قوم خروج میکنه، هیچ وضوحی روی انقلاب خاصی نداره و نمیتونن ثابت کنن که این قبل خروج سفیانی لعنت الله علیه، یعنی این دو حدیث یا یک حدیثشون قبل خروج سفیانی لعنت الله علیه، ممکنه بعد خروج سفیانی لعنت الله علیه باشه. برای همین هیچ مفید ادعاشون نمیشه. بعد زید و مختار رو مطرح میکنن که حدیثی ارائه نمیکنن برای تایید قیام زید، برای تایید قیام مختار. هیچ حدیثی نمیتونن ارائه کنن که قیامشون، نه که ببینین مد و ستایش غیر از تایید قیامه. ببینین تایید قیام یه چیزیه و مد و ستایش اخلاق، رفتار، گفتار و حسن نیت یا با وفا بودن، اینا همه یک مقوله جداست غیر از تایید قیام. بعد جالبه در صحیح عیسی ابن قاسم که در کافی شریف هست، با اینکه زید رو مد میکنه بدون تایید قیام، زید رو مد میکنه، خیلی مد میکنه. بعد از اون میفرماید امام علیه السلام که اما امروز کسی که قیام میکنه برای چه قیام میکنه؟ اگر برای رضا من آل محمد علیه السلام قیام میکنه، ما شما رو شاهد میگیریم که بر قیامش راضی نیستیم. خب حساب کن امام علیه السلام اینقدر واضح میگه، انتهای اون حدیث وصل میشه به خروج سفیانی لعنت الله علیه، یعنی تا خروج سفیانی لعنت الله علیه قیام حرامه. بعد شما باید وقتی حکومت تشکیل میدین بلد باشین حکومت داری رو، احکام رو بدونین. جفر و جامعه به دست ما نرسید که 70 ذراع هستش، هر ذراع به اندازه یک از آرنج تا نوک انگشتان، یعنی حدود 35 سانتی اگه اشتباه نکنم. خب 70 ذراعه، یا شاید هم ذراع نیم متر معنا باشه، یعنی اگه نیم متر بگیریم 70 ذراع میشه 35 متر. خب
این در حدیث شریفه اومده که جعفر و جامعه علوم اهل بیت علیهم السلام داخلش هست. خب به ما رسید؟ نه، نرسید. در جعفر و جامعه همه احکام بیان شده، حتی عرش خدش، یعنی چی؟ خراش دیه، خراش پوست دست. خب این احکام به ما نرسید. اون کسی که میخواد حاکم بشه باید احکامو بلد باشه. کدوم حکم بلده؟ اون کسی که معصوم علیه السلام، معصوم و منسوس من جانب الله تعالی است. عالم به ما کن، به ما یکون، به ما هو کانه است. یعنی چی؟ عالم به گذشته، به حال و آینده، و حجت بر ما سوی الله المتعال، یعنی آنچه که خداوند متعال خلق کرد در همه زمانها و در همه مکانها و عوالم، هر چی هست معصوم علیه السلام. هنوز که ببینید من 22:16 انتهای دقیقه شروع کردم. بسیار متشکرم. کاربر بیداری اسلامی درخواست صوت داشتن. دوست عزیز اجازه بفرمایید بعد از جنبندی حقیقی که در بخش پایانی هستش مطالب رو بفرمایید. تایم بنده رو جناب آقای مصلوب خود شما بگیرید، از هر موقعی خواستید بگیرید، هر موقعی هم گفتید بنده دیگه صحبت. خب بسم الله الرحمن الرحیم. بنده عرض کردم، یعنی من این رو دوستان قبل از این هم که حضور داشته باشن توی بحث، انقدر عزیزان من همه حرفا یه جوره و انقدر همه حرفا تکراریه و هیچ چیزی بهش اضافه نمیشه، یعنی هیچ چیزی دور و برش نیست که بخواد زیادش بکنه، بخواد حداقل یه پر و بالی به این مسئله بده. همه ما حفظیم. یعنی من خودم به قبل از اینکه دوستان شرفیاب بشن عرض کردم آقا من میتونم الان بیام تو قالب کاربر زورو بشینم از خودشون بهتر دفاع بکنم، از بس اینقدر این حرفای تکراری و بی اساس رو دارن نشر میدن. یعنی شما مستمسک شدن به 3-4 تا مسئله بسیار بسیار، من به جرئت میتونم بگم بسیار مسئله است که واضحه. این که ما دوست نداریم، من همیشه دعوت خودم بوده، دوست داشتم به شعور مخاطب احترام بگذارم. مخاطبی که وقتش رو میذاره پای صحبت‌های من کمترین کاربر زورو، شما بر نخوره، من خودم رو عرض میکنم، کاربری که وقتش رو میذاره پای عرایض این حقیر، توقع داره یه چیزی گیرش بیاد، توقع داره یک چیز درست گیرش بیاد. من باید به شعور مخاطبم احترام بگذارم. این احترام گذاشتنه چه شکلیه؟ این احترام گذاشتنه اینه که من نیام یه سری اختلاط دروغ و راست رو مبتنی بر اندیشه غلط که نشأت گرفته از مبانی انجمن حجتیت رو تلفیق بکنم و بعد بگم آقا ببینید چه خبره، ببینید شما هیچی نمیدونستید. داستان از این قراره. من توقعم از این دوستان اینه که شعور مخاطب رو در نظر بگیرن. آقا یکی از رفقای ما میفرمود الحمدلله امروز همه مردم همه چی رو میدونن، الحمدلله همه فهیم شده. آقا دیگه دوره این نیست شما بیای دست بزنی 3-4 تا مطلب پیش پا افتاده، 3-4 تا. من شخص جناب زورو مطلوب صحبت من نیست، مخاطب صحبت من نیست، کلی دارم عرض میکنم. 4 تا مطلب دروغ و راست رو قاطی کنی، یه چیزی هم بزنی به اصطلاح بهش اضافه بکنی، یه مایه هم بهش اضافه کنی، آقا این درست. نه خیر، آقا مخاطب الحمدلله انقدر فهیم هست نیاز نداره من و شما بیایم اینجا صحبت بکنیم. پس توقع بنده در وهله اول اینا مخاطب رو با شعور بدانیم. اینکه شما بیاید به یک سری مطالب استفاده بکنید و یک سری مغالطات انجام بدید اصلا پذیرفته نیست و مخاطب اول نفره که متوجه میشه حرف شما کجاست، اصلا خود شما کجایید. این مسئله بود که من باید به شما خاطر نشان میکردم. شما توجه بکنید که مخاطب‌های ما الحمدلله عقلشون دیگه میرسه، دیگه در این سطح هستن. خیلی جالبه برای بنده. شما میفرمایید که بیعت یعنی خدعه و یعنی نیرنگ. درسته؟ شما اینو بفرمایید ببینم با جناب، حالا جواب شما را من میدونم، اگه بخواد جواب خودتون قراره به من بدید و من جوابتون رو بگم. بفرمایید ببینم چرا عده‌ای از مردم اومدن با جناب مختار بیعت کرد؟ چرا اومدن با سلیمان سرد خزایی بیعت کرد؟
چرا اومدن؟ چرا معصوم نیومد اعلام بکنه که آقا این کار شما خلافه؟ یعنی در زمان معصوم نبود. بفرمایید توضیح بدید برای بنده، بفرمایید برای مخاطبی که وقت گذاشته اینجا توضیح بدید، مخاطب رو به شعورش احترام بگذارید. مخاطبهای ما همه اهل مطالعه هستن، تاریخ رو ورق بزنن میبینن که چه خبره تو تاریخ، میبینن که آقا مردم رفتن با مختار بستن، مردم رفتن با سلیمان و سرت بیعت کردن. این حرفا کدومه؟ بیعت استمساک میکنه به یک سری روایت ها، به یک سری منابع و مصادری که مشخص نیست این اصلا تو اون منابع هست نیست. ببینید بنده از شما توقع ندارم که علم رجال رو بدونید، بنده حتما از شما توقع ندارم که مشرف به علم رجال باشید، اما رجال می‌فرماید که حدیث معصوم باید از چند جهت مورد بررسی قرار بگیره. دوستان من توجه بفرمایید، آقایانی که برای شما حدیث میخونند رو همینطوری توجه نکنید به حدیث، همینطوری نگه آقا فلان مصدر فلان منبع، شما هم بگید خب آقا راست میگه. نه خیر عزیزان من، علم رجال به ما میگه ببینید معصوم در چه حالتی بوده اون حدیث رو گفته. ببینید آیا معصوم در حال لبخند و شادمانی بوده؟ ببینید معصوم در حال غضب بوده؟ ببینید معصوم نسبت به شخصی کینه داشته؟ نکته عرض بکنم، وقتی میگیم ببینید معصوم کینه داشته، نه اینکه کینه شخصی. فرمود به ما ینطق عن الهوا، اینا این خاندان کرم. تمام شد تایم بنده؟ بله. آقا من هیچی نگفتم که، ببخشید بفرمایید. من چند تا نکته از مطالب شما نوشته بودم، خب نمون دیگه، تو بخش بعدی میگم. بفرمایید. ببخشید شما گفتین حرفات تکراریه. ببینین حقیقت با تکرار باطل نمیشه، باطل با تکرار حقیقت نمیشه. شما نماز رو در روز 5 بار تکرار میکنین، فاتحه الکتاب رو در روز چند بار در نمازها میخونین؟ فکر کنم 10 بار. خب اهل بیت علیهم السلام حدیثای تکراری نداشتن؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انقدر امیرالمومنین علیه السلام رو معرفی کرد، انقدر اهل بیت علیهم السلام رو معرفی کرد که بهش فرمودن چی؟ مجنون. و این یکد الذین کفروا لیزلقون که به ابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون. این مجنون کیه؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو نعوذ بالله المتعال به خاطر اینکه انقدر امیرالمومنین علیه السلام رو در جای جای مختلف معرفی کرد گفتن مجنونه. پس تکرار کردن ایراد داره؟ ما آیات تکراری در قرآن نداریم؟ ما 4 آیه داریم در سوره مائده که این 4 آیه 3 تاشون تکرار داره، یعنی یک بخشی از اون تکرار داره. خب آیات عین هم داریم، فبأی آلاء ربکم تکذبان در سوره الرحمن. بعضی جای یک در میون این آیه تکرار شده، چند بار، بالای 10 بار تکرار شده، اگه اشتباه نکنم شاید 30 بار تکرار شده اگه اشتباه نکنم. خب تکرار دلیل بر بطلان مطلب نمیشه. حقیقت وقتی مهم باشه، موضوع مهم باشه، مثل ولایت امیرالمومنین علیه السلام، خب چیه؟ اون باید تکرار بشه. موضوع وقتی مهم باشه مثل تشکیل حکومت و قیام، قرار گرفتن غیر معصوم در جایگاه معصوم، باید تکرار بشه. بعد گفتی بی اساس، حدیث بی اساس بود، حدیث شریفه کل رایت یا کل بیعت بی اساس بود، یا اینکه گفتم غیر از معصوم علیه السلام جفر جامعه رو نمیدونه؟ کدومش بی اساس بود؟ حفظ شدین مطالب من رو؟ عجیبه. بعد گفتین به شعور مخاطب احترام بذار. اون کسی که باطل میگه بی احترامی میکنه به شعور مخاطب، اون کسی که حقیقت رو میگه شعور مخاطب رو به چی نمیکنه. بعد گفتی اطلاعات دروغ و راست رو قاطی میکنن. اگه منظورت منم، خداوند متعال لعنت کنه اون کسی رو که دروغ و راست رو قاطی میکنه برای اینکه مردم رو گمراه کنه. خب بعد گفتی مبانی اندیشه حجتیه. بنده بلاغ هستم، انجمن حجتیه نیستم. اگه بودم فکر کنم افتخار میکردم، گرچه اندیشهشو کامل حفظ نمیدونم، ولی فکر میکنم مرحوم حلبی رحمت الله علیه در انجمن حجتیه شاگردایی رو تربیت کرد برای ریشه کنی بهاییت و خیلی هم موفق بود. اگه هم نبود الان بهاییت خیلی ریشه دار بود. بعد گفتی بیعت با سلیمان ابن سرد. خب بیعت با عایشه لعنت الله علیه رو بگو، بیعت با عمر لعنت الله علیه، بیعت با ابوبکر لعنت الله علیه. سلف بیعت که دلیل بر درستی یک شخص نمیشه. گفتی چرا معصوم علیه السلام نفرمود که بیعت نکنین؟
اولا که تو کل احادیث رو نمیدونی، شاید امام علیه السلام جایی فرموده باشه تو ندیده باشی، شاید جایی فرموده باشه حدیثش به ما نرسیده باشه. بعد این احادیث کل رایه وضوح داره دیگه، وضوح داره هر بیعتی حرام دیگه. خب بعد گفتی که علم رجال و بررسی حدیث. خب من اگه ایراد داره، حدیث من ایراد داره، شما بفرما آقا بگو کجاش ایراد داره. کل رایه رو کدوم عالمی رد کرده؟ من الان ملا صالح مازندرانی یا مجلسی رحمت الله علیه دارم صفحهشو که توثیق کردن حدیث رو. علامه ملا صالح مازندرانی گفتش حتی اگه نیتش هم خوب باشه باطله. در صحیح ابن عیسی ابن قاسم هم نیت رو گفته اگه خوب باشه هم باطله. در مقدمه تفسیر شریف مقدمه صحیفه سجادی امام سجاد علیه السلام هم فرموده با نیت خوبم باشه و اگر برای گرفتن حقی یا ابطال باطلی قیام کنی از ما هم باشه بازم باطله. چرا؟ چون مثل در حدیث فرختار میگه مثل جوجه‌ای که پر در نیاورد از لونه میپره بیرون، بچه‌ها میگیرن اونو بازی میکنن. یک دلیل دیگه هم که در احادیث شریف مطرح شد این که ضررش برای دوستای ما بیشتر از سودشه. خب بعد شما به من بفرما که آیا من الان حکومت تشکیل بدم، قانون کفر رو بگیرم بیام قانون اساسی کشور خودم قرار بدم، مثلا قانون اساسی فرانسه رو بیارم بکنم قانون یک سری تغییرات درش بدم و حالا 20% قانون اساسی من باشه قانون اساسی فرانسه، این حکومت اسلامی میشه؟ حکومت اسلامی یعنی چی؟ یعنی اینکه قانونش اسلامی باشه. دروغ میگم؟ خب هدف حاکم، هدف اون کسی که حکومت رو تشکیل میده ترویج کتاب کفر باشه چی؟ شما به من بفرمایید، من اگه حکومتی تشکیل بدم هدف من ترویج کتاب سرتاسر کفر فسوس باشه، این حکومت من ایراد داره یا نیست؟ اگه یک نفر بیاد حکومتی تشکیل بده، اون حاکم هدفش رو بگه که آقا من ترویج کتاب سرتاسر کفر فسوس باشه، خب این ایراد داره دیگه، نداره؟ بعدش چرا شما گفتی قیام زید، علامه مجلسی 3 تا کتابش 150 جلده، بیار الانوار شریف 110 جلد، 2 تا مرآت العقول و ملاذ الاخیار هم حدود 40 جلد، با هم میشه 150 جلد. کتابای دیگهش به کنار. خب شما بفرمایید ایشون که متخصص حدیث بود نبود؟ من دروغ میگم؟ چی میگه در مورد قیام زید؟ علامه مجلسی رحمت الله علیه در مرآت العقول جلد 25 صفحه 142 میفرماید تموم نشد. من 28 شروع کردم. تا 34 6 دقیقه بعد بشه دیگه، 34 نشد که. علامه مجلسی رحمت الله علیه میفرماید مردم و عوام از معصومین علیهم السلام متفرق شدند و بعد از آن هر کسی که ادعای است. الان 34 دقیقه. من یه خیر مقدم عرض کنم خدمت آقای کریمی عزیز. حضرت استاد سایده ما رو ببخشید، ما دوست داشتیم از شما استفاده بکنیم، انشالله یک جلسه مفصل به زودی حضرت عالی هم استفاده خواهیم کرد. من این مطالبی رو که میگم تکرار فرمایشات شماست، ببخشید. ماشاءالله حضرت آقای کاربر زورو خیلی توی قیاس مع الفارق و خیلی توی مقالطات مهارت دارن، یعنی بیشتر به جایی که روی اصل ماجرا بشن روی این ماجراها تمرکز دارن. تمرکزشون هم از این بابه که به جایی که گوش بدن دارن آماده میکنن حرفاشون رو چی بزنن، یعنی حرفای منو قشنگ گوش نمیدن، از این طرف میگن که تو اینو گفتی، تو نه خیر جناب بزرگوار، بنده اینها رو نگفتم، بنده گفت کلیت رو مثال زدم، کلیت شماها رو گفتم، شماهایی که هستید رو مستاق حرف نزدم. من خیلی مطلب دارم، این که مطالب شما هم میگید اضافه به این کنم نمیرسیم ما این بحث رو جمع بکنیم. یه مبحثی رو گفتید بیعت با عایشه و بیعت با این بزرگواران، این دوستان، ببینید خیلی عجیبه. شما در یک مسیری هستید نگاه میکنید ببینید یک طرف صحابی حضور دارن، یک هستن که خودشون رو صحابی میدونن، یک طرف هم معصوم وجود داره، 2 نفر خودشون رو حق میدونن. آیا میتونیم بگیم 2 تا مسیر حق وجود داره؟ که شما میاد میگید خیلی خیلی دل آدم به درد میاد که شما بیاید مختار رو، بیاید شما قیام توابین رو، سلیمان رو، مسلم بن عقیل رو، خیلی دل آدم به درد میاد که بیاید اینها رو با عایشه یکی کنید، اینها رو بیاید با یزید یکی کنید. درست فرمودید. آیا هر بیعتی
بیعت حق، بنده میگم خیر، شما هم میگید خیر، اما نمیتونیم با دید باز نگاه کنیم ببینیم اینا دارن کجا میرن. از بیعت عایشه صحبت کردید. بیعت عایشه همون شخصی نبود که بارها از لسان پیغمبر فضائل امیرالمومنین رو شنیده بود، همون شخصی نبود که پیشگوی پیغمبر رو شنیده بود که میگفت در فلان منطقه صدای زوزه گرگان میاد، تو اون منطقه تو از راه به در میشی و شب قبل نبرد تو جمل همینو به چشم خودش دید. این رو میشه عایشه که ما میگیم آقا این بیعت مردم با عایشه بیعت نفاق بوده. از این طرف این بررسی میکنیم بیعت مختار رو نگاه میکنیم، آیا مختار خلاف حرف معصوم عمل کرد که شما میاد مختار رو میذارید کنار عایشه؟ آیا سلیمان علی رغم شکستش مخالف حرف معصوم عمل کرد؟ آیا این بزرگواران اومدن مخالفت کردن با حرف معصوم، مقابل فعل معصوم، مقابل پیشگویی معصوم ایستادن یا نه خیر؟ آمدند قاتلین معصومین رو به درک واصل کردند. خیلی برای بنده عجیبه و تلخه که چطوری شما میاید، بنده عرض میکنم مخاطبین ما، بزرگواران ما اهل مطالعه هستن، این چیزها رو خوبی میبینن، تورق بکنید تاریخ رو متوجه این مسئله خواهید شد. قیام مختار قیامی بود، من مصادیق دارم، من در بحث اینها تو جنبندی مطالب بسیار گسترده‌ای رو دارم، اما اجمالاً به شما عرض بکنم قیام مختار قیامی نبود که به خودش دعوت بکنه، قیامی نبود که حرف معصوم رو زیر پا بگذارد. یک نکته جالب رو فرمودید، گفتید شاید حدیثی رسیده و ما متوجه حدیث کل حدیث نیستیم، همه حدیث ها به دست ما نرسیده. اینجا این بزرگواران یه رفقای ما داره میگن مرحبا به ناصرنا، آقا رحمت خدا به شما که حرف دل ما رو زدید. شما میگید شاید حدیثی به دست ما نرسیده، شاید به حدیثی مسلط نیستیم و ما ندیدیم، شاید بوده. بر فرض تایید حرف شما که میگید قیام ها بعد از سفیانی مجوز داره و قبلش نیست، خب بنده هم میتونم بیام بگم آقا قیام قبل از سفیانی روایتاش بوده، تو زمان مغول کتابخونه ها آتیش گرفته و روایتش به دست ما نرسیده. اینو بنده میتونم علیه خودتون استفاده بکنم. وقتی من دارم میگم شما به حرف من گوش نمیدید و میخواید حرف خودتون رو بزنید، همین مسئله است که شما میخواید حرف بزنید، انقدر حرف میزنید علیه خودتون استفاده میشه. نسبت به مطالب بالا شما فرمودید که آقای زید رو تایید کرد، مدحش کرد. بنده از شما سوال میپرسم چرا یکی از معصومین ابو مسلم خراسانی رو مدح نکردند؟ شما میگید آقا قیام زید باطل بود، مخالف نص معصوم بود. بنده هم میگم قیام ابو مسلم مخالف نص معصوم بود، شما هم اذعان دارید. پس ما یه مسلم داریم، یه ابو مسلم داریم، یه زید داریم که به تعبیر شما دوتاشون مخالف معصوم عمل کردن. اما چطوریه یکی رو که زید باشه معصوم میاد بهش میگه آقا مدحت میکنم، مدح شخصیتی میکنم، اما چون کار حرام انجام دادی ذمت میکنم، اما نمیاد همون قاعده رو مسلم پیاده کنه. به مسلم میگه مسلم تو برخلاف صحبت من حرکت کردی، ذم میکنم تو رو، اما نیومد مسلم رو یک بار مدح شخصیتی بکنه. چرا؟ اینجاست که اون باد مشخص میشه، اینجاست که اون ضعف میزنه بیرون، اینجاست که میگم مخاطب میفهمه، اینجاست وقتی شما میایید دو تا مسئله بدون ربط رو و یک مسئله تلفیق شده با دروغ رو به هم متصل میکنید و به خورد مخاطب میدید، اینجاست. آقا سوال مخاطب با شعور من اینه. وقت شما تموم شد. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید شما یک سری مطالب گفتی، بنده باید جواب بدم. تایم آخری هست که ما در خدمت شما هستیم، یعنی 6 دقیقه پایانی هست. 7 دقیقه به شما فرصت داده میشه که حالا من دارم حرف میزنم، بعد از این دیگه شما صحبت نمی‌کنید. من یک سری مطالب آماده کردم، هم در پاسخ فرمایش شما مطالبی رو میگم و همون مطالبی که جمع‌بندی کردیم و دوستان گفتن رو اونا رو تکرار میکنم. بفرمایید. گفتیم که عایشه لعنت الله علیه رو با سلیمان ابن سرد و قیام کنندگان دیگه مثل مختار یکی کردم، یکی نکردم. من گفتم که شما گفتی بیعت شده با سلیمان ابن سرد، پس اینا درست بوده. گفتم نه،
با عایشه هم بیعت شد لعنت الله علیه، ولی عایشه لعنت الله علیه خوب خیلی بدتر از اینا بود. بعد گفتی که چرا عمو مسلم لعنت الله علیه رو مد نکردن؟ من گفتم چی؟ من گفتم بابا جان زید و مختار کارهای خوبشون مد شد، یعنی مختار قتل قاتلان حضرت سید الشهدا علیه السلام رو انجام داد، کار خیلی خوبی بود، خب قاعدتاً باید مد هم میشد. خب ولی کی ابو مسلم لعنت الله علیه کمک کرد به اینکه بنی عباس روی کار بیان، خب این کار خیلی بدی بوده دیگه. خب کار خوبش اگه داشت، خب کار خوبش رو اهل بیت علیهم السلام اگه کار خوبی داشت در حد قتل قاتلان حضرت سید الشهدا علیه السلام، خب حتما مد میکردن، نبوده دیگه. بعد آیات، من میگم شاید من سوال میکنم آیا انسان آیات قرآن رو بیاد بهشون دروغ ببنده و حاکم باشه این حکومت شرعی میشه؟ ببینین ان تقوموا لله مثنا و فرادا، آیه 46 سوره سبع، قل انما اعظکم بواحدة ان تقوموا لله مثنا و فرادا. این آیه رو آدم بیاره برای اینکه قیام کنه، آیا درسته؟ تفسیرش چیه؟ امام باقر و امام صادق علیه السلام قل انما اعظکم بواحدة منظور ولایت است، ان تقوموا لله مثنا و فرادا امامان از ذریه آنان است، باقی ائمه علیهم السلام و پذیرش ولایت آنها. بهار الانوار شریف جلد 23 صفحه 391، مناقب جلد 4 صفحه 180، در نور الثقلین هم احتمالاً منبع داره. خب این حدیث یکی هم نیست. خب اهل بیت علیهم السلام منظور از این آیه رو پذیرش ولایت اهل بیت علیهم السلام معرفی کردن. قیام در عربی وقتی که ترجمه میشه به فارسی میشه چی؟ به اهتمام به امری ترجمه میشه. اون کلمه صورت عربی است که وقتی ترجمه میشه به فارسی میشه قیام. شما قیام عربی رو در ترجمه میانی همون قیام تو فارسی معنا میکنین. خب این دروغ بستن به اهل بیت علیهم السلام نیست؟ انسان آیه قرآن رو بگیره جی قیام خودش، تشکیل حکومت خودش و دروغ ببنده به خداوند متعال و اهل بیت علیهم السلام، این حکومت شرعی میشه؟ خب آیه چی؟ و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، یعنی باشون پیکار کنین تا فتنه از روی کره زمین برداشته بشه. شما به من بگو، من قسم میخورم والله قسم این آیه منحصر به امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریفه، به اهل بیت علیهم السلام دیگه هم مربوط نمیشه. خودشون فرمودن که این آیه مربوط به امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریفه، اینقدر باید بکشه که فتنه از روی کره زمین برداشته بشه. خب چطور یک نفر قبل ظهور خروج سفیانی و ظهور امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف این آیه شریفه رو میاره برای تشکیل حکومت و میگه که آقا باید ما بکشیم تا فتنه از روی کره زمین برداریم؟ امام باقر علیه السلام، عبدالاعلی حلبی گوید امام باقر علیه السلام فرمود به خدا قسم در هنگام ظهور امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف چنان کافران را بکشند که همه خداپرست شوند و به خداوند متعال مشرک نشوند تا جایی که پیرزن ناتوانی از مشرق بیرون بیاید و به سوی مغرب رود و کسی مانع و مزاحم او نباشد. در تفسیر همین آیه و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، تفسیر اهل بیت علیهم السلام جلد 2 صفحه 20، در بحرالعرفان هم فکر کنم منبع داشته باشه، چون اینجا بحرالعرفان رو نوشته ولی آدرس صفحه نزده. خب شما به من بفرما آیا یک حاکمی بیاد حکومت تشکیل بده بعد دروغ ببنده به اهل بیت علیهم السلام، این کار درستیه؟ این حکومت شرعی میشه به نظر شما؟ خب من در جواب حرف شما باز کلام علامه مجلسی رحمت الله علیه رو در دور قبل خواستم بخونم. ببینین علامه مجلسی رحمت الله علیه متخصص حدیثه، گفتم 3 تا کتابش 150 جلد حدودن. مردم و عوام از معصومین علیهم السلام متفرق شدند و بعد از آن هر کسی که ادعای حقی در ظاهر داشت تبعیت میکردن ازش، در صورتی که ادعای آنها یعنی قیام حق نبود، مثل مختار، ابی مسلم، زید، یحیی، محمد، ابراهیم و غیر از آنها از انقلابیون و قیام کنندگان. سپس می‌نویسد خروج و قیام آنها بدون اذن معصومین علیهم السلام معصیت بوده. مرآت العقول جلد 25 صفحه 142. این حرف منه؟ این حرف کسی که متخصص حدیث نیست؟ ها شما به من بفرما، شما کتاب شیعه میشناسی که در پاورقی مستغنی باشه از این که منبع بده از بهارالانوار شریف؟ میشناسی؟ بیشتر کتابای شیعه رو باز کنی حدیثی رو پاورقیش بهارالانوار شریف هست. حکم جهاد با کفار در هجوم به سرزمین‌های اسلامی در نظر صاحب جواهر. ببینید این صاحب جواهر شما خیلی هم اعتقاد داریم بهش.
میگه چی؟ اگه کفار اراده کنند که در این زمان بر برخی سرزمین‌های اسلامی یا جمیع آنها حکومت کنند، اما مسلمانان را بر اقامه شعائر اسلام باقی بگذارند و تعرضی به احکامشان به هیچ صورتی نکنند، ضروری است که بدون اذن شرعی مسلمان خود را در خطر قرار ندهند، بلکه ظاهر با کفار در آنچه استثناء شده است در زمان غیبت نهی شده است، زیرا این کار در حقیقت یاری کردن دولت باطل در برابر همتای خود است. جواهر الکلام جلد 21 صفحه 47. یعنی چی؟ یک کشور کافر مثل فرض کن انگلیس، فرض کنیم اگه کافر باشه، یا آمریکا اگه کافر باشه، خب آمریکایی‌ها مسیحی هم بیشتر دیگه، حمله کنه به اینکه تمام کشورهای اسلامی یا مسلمان یا شیعه یا مثلا فقط ایرانو بخواد بگیره، اگه فقط هدفش تغییر حاکمیته و میخواد مسلمان‌ها رو کار نداره بر احکام شعائر و دین خودشون، اینجا نمیتونی در مقابل اون به بسیار متشکرم جناب کاربر زورو، استفاده کردیم از فرمایشات شما. توقع ما بود در این بخش جنبندی بفرمایید، اما نسبت به این مسئله و هشدار حقیر بی توجه بودید. نسبت به مسئله‌ای که در مورد قرآن فرمودید مطالبی رو عرض بکنم. شما برای من آیه آوردید، آیه صبر. رفقا از الان بنده جنبندی خواهم کرد، در این تایم جنبندی خواهم کرد و انشاءالله در بخش بعدی هم شما عزیزان اگر مطلبی دارید بفرمایید. حضرت آیه کاربر زورو فرمودن که آیه برای من آوردن، قل انما، تا اینجا میگه لله مثنا و فرادا. خب ببینید اینجا من این آیش رو اگر صدام نره من اگر صدام رو بله صدام من این آیش رو اینجا آوردم. ببینید آیه میفرماید چه؟ بگو که من یک سخن شما را پند دهم و آن سخن این است که شما خالص برای خدا دو نفر با هم یا هر یک تنها قیام کنید. عقل و فکر را به کار ببندید تا به خوبی دریابید که صاحب امت شما مجنون نیست. خب این از آیه. ایشون استناد به این آیه کردن و گفتن آقا اینجا اصلا خبری از حکومت نیست و خبری از اینها نیست. خب اینجا داره خودش میفرماید میگه قیام کنید، داره میگه قیام کنید. یعنی من نمیدونم شما چطور به این استناد کردید. اینجا داره میگه قیام بکنید، حتی اگر شده یک نفر. آقای عزیز، دوستان من، رفقای من، بزرگواران حاضر در جلسه، کسایی که بعدها خوش خواهند داد این فایل رو، باید شما بهشون احترام بذارید. من این لفظ دیگه داره کلیشه‌ای میشه. اینجا خود قرآن داره میگه یه نفر هم شده قیام بکنید. خب قیام بکنید. شأن نزول آیه رو من برای شما بخونم. یعنی اگر شما نص قرآن رو قبول ندارید و تعویلش میکنید بماند، این دیگه برمیگرده به خود شما. شأن نزول آیه که دلالت میکنه بر این که شما رفتید تفسیرش رو آوردید، بنده شأن نزولش رو برای شما میگم. دیگه من به تفسیرش کار ندارم، من شأن نزولش رو واسه شما میگم. حالا اگر شما تفسیر رو ارجح بر شأن نزول میدونید، این که دیگه باید برید رو خودتون کار بکنید، ببینید داستان از چه قراره بود، چرا این شکلی شدید. حالا شأن نزول رو دوستان توجه بکنن. حضرت آقا این دوست عزیزمون فرمودن که این آیه گفته آقا قیام نکنید. یه استناداتی هم داشتن که حالا من گفتم اینا اساس پایه مناسبی نداره. خدا صراحت نص قرآن داره میگه آقا قیام بکنید ولو شده یه نفر. خب شأن نزول آیه رو دقت بفرمایید. بنده دوست ندارم مثل بعضی از عزیزان کلاس انشا را بندازم، یعنی یه سری ورق بزنم همینطور بخونم. من دعوام این نیست. من دعوام اینه که از عقل دوستان به کار ببریم، اما خب دوستان منو ناچار میکنن که این گونه عمل بکنیم. حضرت علی علیه السلام میفرماید منافقین به رسول خدا گفتند آیا برای خداوند بعد از فرائض و واجباتی که بیان داشته چیز دیگری باقی مانده که به ما نگفته باشه؟ یعنی آقا میگه که چیزی مونده که به ما نگفته باشه خداوند. در جواب اینا این آیه نازل شد که گفت آقا مربوط به ولایته. محمد ابن عباس از احمد ابن محمد نولی و او از یعقوب ابن یزید و او از امام صادق. الله حضرات رجالی بیان ایراد بگیرن بگن این اشتباهه.
اگر تونستن به ایراد بگیرن که این اشتباهه است که ما دیگه اصلا کاسه کوزمون رو جمع می‌کنیم این پیکارو. اگر شما تونستید به این سلسله سندی که تا خود امام صادق رفت ایراد وارد بکنید، بنده دیگه هیچ کلمه‌ای صحبت نمی‌کنم، شرطی که بیاید ثابت بکنید. اما اگر نیاید ثابت بکنید، ملاک و معیار اون سطح سواد شما مشخصه و اون مبانی شما دیگه کاملا میره زیر رادیکال. امام صادق به نقل از این رجال فرمود که وقتی که رسول خدا حضرت علی را به ولایت منصوب کرد، در این میان مردی برخاست و به طعنه گفت محمد هر روز موضوع تازه‌ای را برای ما عنوان می‌کند و الان قصد کرده که اهل بیت خود را بر گردن ما سوار کند و آنان را مالک ما قرار دهد. سپس این آیه نازل گردید و بعد پرسیدن مراد از مثنا چیست؟ فرمود مراد از مثنا اطاعت پیامبر و اطاعت امیرالمؤمنین است. و در آیه اطاعت ذریه مد نظر است. اینجا گفته اطاعت بکنید از پیامبر، اطاعت بکنید از ائمه. دوست عزیز، کجای این آیه و روایت، کجای این آیه اومده گفته آقا حکومت تشکیل ندید؟ چرا شما مسائل رو اینطوری سوپرمارکتی ور می‌دارید در قرآن؟ شأن نزول قرآن داره میگه قیام کنید، شأن نص قرآن میگه قیام کنید، شأن نزولش داره میگه اطاعت بکنید از نقل پیغمبر، از نقل معصوم. این یک جای سوال داره واقعا که شما چرا به یک سری مطالب و موارد استناد میکنید، اما خب وقتی میرسه وسط دوستان همه متوجه میشن که دیگه این باگ و ضعف از کجاست. نکاتی رو فرمودید پاسخ بدم، مباحث خودم رو ارائه بدم. فرمودید احکام حکومت داری، ما حکومتمون تماما اسلامی نیست و خیلی از احکام رو نداریم. جالبه دوست عزیزمون هم خودش سوال میپرسه و هم خودش جواب خودشو میده. من از زبون شما بگم، شما گفتید که آقا چرا بعضی از احکام به ما نرسیده و مثلا احکام فلان و فلان نرسیده. خب بنده جوابیشو خودتون دادید رو میگم. شما گفتید ممکنه بسیاری از حدیث‌ها و روایت‌ها به دست ما نرسیده باشه و سلام. و همین هم ممکنه. شما برید نگاه بکنید، تاریخ رو نگاه بکنید، ببینید در زمان مغول چندین کتب ما مورد حمله قرار گرفت، اصلا منبعی برای ما باقی نموند، منابعی برای ما باقی نمونده. آیا قرآن کتابی است که بیاد کتاب احکامه بیاد همه چی توش بگه؟ نه خیر، معصوم میگه. حالا معصوم چرا شما میفرمایید که در حکومت داری ما قوانین و قواعدمون همه اسلامی نیست؟ اولا بگم خدمت شما که ما که معصوم رو ولی فقیه قرار ندادیم، یه مسئله، خودتون هم اینو بهتر از من میدونید. دوما بسیاری از موارد و منابع حذف شده در گذرای تاریخ. این رو میخواید بیاد انکار بکنید، بگید نه